عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه، بهمن 61، آخرین روز محاصره. چیزی میبینی؟ اینجا رو نگاه کن، یکیشون رو پیدا کردم. کجاست کو؟ یا زهرا، نگاه کن، تا تکون خورد فهمیدم زنده است. دیدمش داره با خودش حرف میزنه. بیا تو هم ببین، نگاش کن. درسته، داره با خودش حرف میزنه. الان خلاصش میکنه. قسمت 12، عروج عاشقانه. هلیکوپترها؟ یا زهرا، همه پناه بگیرید. بشین. به زخمیا برسیم. بعثیا دارن میان. بعثیا اومدن. همه لبه کانال موجه بگیرید، سریعتر.
سرشو ببینم. بیا جعفر جان شما بیا. بریم دو طرف کانال. همه رزمنده ها و مجروحینی رو که میتونن حرکت کنن صدا کنیم بیان اینجا، کارشون دارن. برادرها شرایط موندن تو کانال سخت شده. امشب هر طوری شده باید برگردیم سمت تپه دوقلو. کانال تو محاصره است و بین ما و نیروهای خودی موانع زیادی وجود داره. باید تو گروهای 3 نفره تقسیم بشیم. یه نفر نیروی قدیمی و با تجربه به همراه 2 تا رزمنده دیگه. باید هر جوری که از خودتون رو به تپه‌های دوقلو برسونید. کسی آمار مجروحین بدحال داخل کانالو داره؟ حدوداً 70 نفر. برادر هادی، گروه های 3 نفره رو مشخص نمی کنی؟ چرا؟ تا یه ساعت دیگه بهتون میگم. یا علی یا علی یا علی یا علی. برادر هادی، مجروحه بدحالم با ما برمیگردن عقب؟ میدونین اگه اینجا بمونن چه بلایی سرشون میاد؟ اگه بعضیا بیان تو کانال به هیچ کدومشون رحم نمیکنن. درست میگی ولی نگران نباش. من خودم اینجا پیششون میمونم. پس منم پیش مجروحا میمونم و تا آخرین قطره خونم ازشون دفاع میکنم. همه شما 4 روز تشنگی و گرسنگی و بیخوابی و محاصره رو تحمل کردید. الان اگه میخواید میتونید برگردید. من میمونم. منم هستم. منم میمونم. همه مرد و مردونه میمونیم و مقاومت میکنیم. ولی برادرها شاید تا آخرین لحظه کسی نتونه به کمک ما بیاد. فکر همه چیزو بکنید. آب و غذا و مهمات نداریم. هر لحظه ممکنه یه اتفاقی بیفته. شما آمادگیشو دارید؟ آره داشت ابراهیم، ما تا آخرش هستیم. از اینجا تکون نمیخوریم. ما میمونیم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك حالا چطوره؟ اون چند دقیقه پیش مهمون خدا شد. رسول و مؤمنانش با مال و جانشان در راه خدا جهاد کردند و آنهایند که همه نیکویی ها مخصوص آنهاست و همه آنان سعادتمندان عالمند. تشنه نیست. ببین چقدر راحت خوابیده. من و احمد از بچگی با هم بزرگ شدیم. با هم مدرسه رفتیم. تو یک کلاس بودیم تا اینکه جنگ شروع شد. چون سنمون کم بود کلی دوندگی کردیم تا اومدیم جبهه. معرفی شدیم به همین گردان کمک.
قبل از این عملیات 18 روز تو خط پدافندی فکه با هم بودیم. بعدش برای استراحت تو مرخصی برگشتیم چنانه که بریم دو کوهه و از اونجا برگردیم تهران. برادر ثابت نیا فرمانده گردان اومد گفت قراره چند روز دیگه تو این منطقه عملیات بزرگ انجام بشه. امام منتظر نتیجه این عملیاته. اگه خسته نیستید تو این عملیات خط شکن باشیم. با اینکه بچه‌های گردان دوست داشتن برن مرخصی و پیش خانواده‌شون باشن، ترجیح دادن تو این عملیات شرکت کنن. همین احمد برگشت بهم گفت شاد کردن دل امام از هر چیزی مهمتره. چه حالی برادر؟ تشنمه ولی حواسم جمعه. به خدا تا الان هیچ کس نتونسته همون ما رو ببره، نه دشمن نه آتیشش. اما الان تشنگی کم کم اذیتمون میکنه. اگه بتونی یکم آب به همون برسونی دمارشون رو در میاریم برادر هادی. حتما برادر. چشم. به نظرت میخواد چی کار کنه سید؟ نمیدونم، خدا کنه بلایی سر داش ابراهیم نیاد. ایرانی ها، امروز 5 روزه که تو محاصره هستید. بهتره دست از مقاومت بردارید. بیاید تسلیم بشید، کاری با شما ندارید. آب گوارا و غذا برای شما آماده است. حتما تا الان آب و غذاتون تموم شده. دست از لجاجت بردارید. اگه تسلیم بشید مورد عفو قائد اعظم ژنرال مناطق بیشرف. کسی میدونه این نامرد از کجا صحبت میکنه؟ احتمالا پشت یکی از اون تانکا مخفی شده. هادی برنگشت؟ نه. سربازان ایرانی اگه تسلیم بشید ما بهتون آب و از بچگی تو مجلس اعضای امام حسین یاد گرفتیم تن به ذلت ندیم. اون وقت الان تسلیم بعثیا بشیم؟ برادرها، اگه تسلیم شدیم و دشمن ما رو تو تلویزیون نشون داد و امام هم ما رو ببینه، فکر میکنید به خاطر داشتن همچین رزمنده های افتخار میکنه؟ نصف جونمون کردی برادر. یهو کجا رفتی برادر هادی؟ تا نزدیکای تپه دوقلو رفتم. نزدیکای تپه دوقلو؟ آره، این چند تا قمقمه آبم سوغاتی شما. تقسیم کنید، اول مجروحه بعد رزمنده ها. این یه قمقمه آبم بدید به اسرا. برادر هادی اینا 5 روز ما رو تشنه و گشنه نگه داشتن، شما باز به فکر اینایی؟ اینا الان اسیر ما هستن. مولای ما قاتلشو بر خودش مقدم میدونست. چطوری میتونیم دم از علی بزنیم و مرام اونو نداشته باشیم اخوی؟
دیگه آپریتیتو بیار اینجا. اولیه بزن سیگل تا راهشون بسته شه. آخرین گلوله آرپیجیه. تقریبا هیچی مهمات نداریم داشت ابراهیم. بچه‌ها فقط تکلیف. تا نزدیک نشدن شلیک نکنید. سلام ما رو به امام برسونید. از قول رزمنده های کمیل به امام بگید همونطور که فرموده بودین ما کم نذاشتیم و تا آخرین نفس جنگیدیم. امدادگر بیاین بچه ها اینجا. یا حسین! یا حسین! نیروهای کمکی رسیدن. یا حسین! یا حسین! یا حسین! یا حسین! you